خب بگذاریم. لیکن بعضی وزارت تشکیلاتی که متصدی اجرایش همین هستند این رو اجرا نکرده ایستادن و ما در برنامه خود پیشنهاد کرده هستیم که در آینده علم به واسطه دستگیری یابد و ما هم کادرهایی که داریم آنها رو از دست ندیم، دیگه مملکت‌ها رفته کار نکنن، برای جمهوری خودمان، برای آبادی اقتصادی ملی فعالیت نمایند. رحمتزاده بوریاباد مدافع و دیلخوان آنها پیش از ما رقابت کرده میتونن. در برنامه ما جوابی هستند که با رقابت کرده میتونن، برای که آنها پیش از ما فوکس اساسی با مردم است. خب ما بگذاریم. در همین حرف شما خوب گوش دهید دوستان عزیز که همین نفر چی میگه در اینجا. یک بار نفری که خب احتمال زیاد آینده رئیس جمهور شدنی است، نفری که سیاستمدار، ای بچه رئیس یک حزب به شک پادوان شده نمیتونه باور کنه. من تأخیر نمیکنم در چوپانا، او بهتره. رئیس یک حزب هیچگاه نمیشه که با چی مثال بیارم که در حق اونها تأخیر نباشه. یک خیابانگر، یک بیابانگر شده نمیتونه. رئیس حزب از همه خوب معلومات عالی، داننده زبان‌ها، خب فهمیش خوب سیاسی، البته که تجربه خوب در سیاست، در کار، در روش داشته باشه. به شک در دیگه حالت نمیتونه رئیس حزب بشه. یا بار گوش کنید چی میگه. بلند برداشتن سطح کمبیزاتی مردم است. بلند برداشتن سطح کمبیزاتی مردم. این مردم از این دیده کمبیزاتر که 30% مردم ما را جامعه جهانی کمبیزات میگه. این نفر میگه که برنامه من بلند کردن سطح کمبیزاتی در داخل تاجیکستان. طبیعی است که این نفر منظورش این نبود، یعنی منظورش بلند برداشتن سطح زندگی مردم بود، اما از سببی که لختک است، نه دیدگاه دارن، نه فرهنگ دارن، نه اصلا فوق العاده میگن یک چیزی که همین داخل رقابت یکی رحمانوف گفت که خب تو نامزد در پرزیدنتی میره تئوری طبیعی دیگه نمیدونه چی بگه. بلند برداشتن سطح کمبیزاتی در داخل کشور. ای مردم همین است برنامه رقابت همین است. یا که یک دیگرش میگه که در دیبات وقتی که براش سوال میتن که تو با رحمانوف اگر واقعا چیکار کنی، میگه من حالی آماده نیستم. یک بار نظر کنی نفری که در رقابت هست، نفری که باید مبارزه بره، میگه من حال آماده نیستم. برای من بسیار شرف است که با رحمانوف رقابت میکنم. من یک حزبی خب مخالفی چی هست میگن رقیبی یک کلمه دارن، یک عبارت دارن، یعنی که با طور سالمی یا رقیبی هستم که من اصلا پشر آزار نمیتونم. برای من فرقی نداره، هیچ فرقی نداره. من میشم نمیشم، همین نام پیشنهاد کردن دستشون در نکنه، من همون هستم. تمام همین است راهبر، همین است رقابت. پس چرا شما جوانا را گل میزنه که شما ما را کیسگی میگین؟ همین کیسگی نیست. تو میگوی که من در برنامه بلند کردن سطح کمبیزاتی در داخل تاجیکستان است، پس من باید را قبول کنم. 280,000 آواز کی بود؟ 300,000. تو 300,000 گرفته است جنتلمن. 300,000 آواز برای کی داده است؟ این نفر میخواست جامعه را کمبیزات بکنه. این نقطه‌ای است که مردم ما باید بشینن فکر کنن. یکی بسیار دردناک است که همین خیل زیر پرده میگذره، یک شمال میشه و تمام شد و رفت. کسی دیگه ایست نمیکنه که این مردک چی گفته است. مردم شما متوجه باشین در این مسئله، بسیار با دقت باشین، خوب اهمیت بتین. رقابت نامزدا کی است؟ انتخابات کاری شوخی نیست. میلیون ها سامانه اینجا مصرف شده است. در انتخابات مصرف های کلان می شود. ما زندگی مظلومانه داریم. اصلا اگر که چونین بود، واقعا امروز تبلیغی که داره یک گروه اوانگارد یا که دیگر جوانایی که زیر حزب حاکم هستند و چاپلوس هستند داره تبلیغ میکنن، اونها یعنی باز هم طرفداری از رحمانوف دارن، الکی بشارت داده است که تمام رحمانوف رئیس جمهور است و بدون شک می شود